ازبکستان و استون محصولشون انجام شده، اما النقوی بهش اشاره میکنه بلند بشه. اشتباه سامان قدوسی این برای چندمین بار است که بازیکنان ما دوچار اشتباهات عجیب و غریبی میشن در خط دفاع و نزدیک دروازه. و اگر تیمی حرفه‌ای‌تر از ازبکستان بود تردید نداشته باشین که تا الان دروازه ما باز شده بود. پس الدور شماره 2 فرهاد نژادی که اونجا بدون خطا اجازه نداد اورونوف رو ادامه بده. حسینی باید خیلی بهتر از اینها بازی بکنی در مقابل تیمی مثل ازبکستان. ما نباید اینطوری تحت فشار قرار بگیریم. 20 دقیقه سپری شده، هیچ توپی رو ما روی دروازه ازبکستان نتونستیم ببریم و اصلا به هیچ عنوان این تیم ملی نمیتونه راضی بکنه هواداران رو. مثلا بازیکنان ازبکستان عبداللایف، خوسانوف، اشتباه کنه این بار خوسانوف، حسین زاده اونجا توپ رو گرفت. واسه رو به عقب از هاشم نژاد ضربه که بیرانوند توپ زد و این ضربه از سامان قدوس که توپ به نعمتوف میرسه. باسم خوسانوف، عبداللایف به سمت راست میبرن توپ رو فرخ سیفیه. بازم عبداللایف، خوسانوف، شکروف اشتباه میکنه اونجا. گانیف توپ رو به حسین زاده داد. صالح اردانی، یه حرکت خوب از بازیکنان ما که میرفت مهدی طارمی رو صاحب موقعیت بکنه که اجازه کار رو ندادن. اونجا موفق استون اورونوف بلافاصله هم کاناوارا توپ رو بهش داد تا خودش پرتاب بکنه. باز هم توپ رو این بار از گانیف گرفتن بازیکنان تیم ملی ایران و این پاس از محمد قربانی که توپ میرسه به دروازه‌بان تیم ازبکستان، یعنی نعمتو